ویدیوی سری ریویو اولین ویدیوی سری ریویوی اوکی بزن بریم. Yeah, boy. اولین ویدیو از سری جدید کانال ارفان رسی. Speculative realism, it's an adjective plus a noun, and as such, it's one among many options. I've listed here just some of the different kinds of realism that are out there today. The agent. ببین میگه که یه اسم به علاوه یه صفت، اسپکولاتیو میشه صفتش، بعد ریالیسمش میشه اسمش. و اینکه مدل‌های متفاوتی هست از ریالیسم که اینجا حالا داره میشموره گراهام، که ایجنتال ریالیسم کرن باراده، ایشون چیزه نیو ماتریالیسته، خیلی حالا توی نگاه او قرار نمیگیره. کریتیکال ریالیسم روی باسکر چیزه معروف، تاثیرگذار بسیار توی ریالیسم. یه کتاب داره The Science of Realism. Internal Realism هیلاری پاتنام، نمیشناسمش، نشینم. Internal Realism احتمالاً داره به ایمننس بودن I don't know به ایمننس داره اشاره میکنه، میگه احتمالاً خیلی چیزی، یعنی هوسرلی داره نگاش میکنه. باید بریم جلوتر ببینیم منظورش چیه. New Realism ماریو فراری و مارکوس گابریل. این چیزه، من این زیاد اسمش رو شنیدم، نیو ریالیسم رو نشنیدم، نیو ماتریالیسم شنیدم. ولی بعد میشه کوازی ریالیسم سیمون بلکبرن نشیدم. نایو ریالیسم هم یه جور مثلا یه مثلا تیکه توهین‌طوره به نگاه رئالیستی، در واقع به نگاه رئالیستی که معتقد دسترسی به جهان بیرونی وجود داره. حالا فکر کنم توضیح بده هارمن. Potential realism of Karen Barad, critical realism, very well known in the UK, Roy Bhaskar, the internal realism of analytic philosopher Hilary Putnam, new realism in Italy and Germany, Maurizio Ferraris and Marcus Gabriel, quasi-realism of Simon Blackburn, who I believe is speaking at this festival, and finally naive realism, a kind of insult that anti-realists throw at realists, as if all forms of nihilism, as though all forms of realism were naive. نکته که میگه انتای ریالیستا که معتقدن در واقع هیچ دسترسی مستقیمی به جهان بیرونی وجود نداره و در واقع چیزه رابطه ما با جهان همواره متقاطع نیست، اینجوری قطع نمیکنن، همیشه میاد نزدیک میشن و اینکه به هم دیگه نمیرسن. اینا به رئالیستا میگن نایف، یعنی تو فکر میکنی که دسترسی مستقیم داری به جهان بیرونی، در حالی که نداری. ها مثلا این مدل. And should be shunned for that very reason. Speculative realism is also a phrase of this sort. One of the reasons this happens, that you get lots of descriptive phrases with realism in them, is that realism can mean so many different kinds of things. آره دیگه، رئالیسم میگه دلیل اینکه این همه مدل رئالیسم داریم با این همه ادجکتیو و صفت و اینا به خاطر اینه که میتونه یه معنی نداره، یعنی توی یه فریم ورک نیستش، یه عالمه تفسیر و اینا داره، مدل‌های متفاوتی هست که به جهان بیرونی بخوایم با جهان بیرونی رو توصیف کنیم، تعریف کنیم. And so we have to specify exactly what speculative realism is. دقیقاً، یعنی اینکه ما باید دقیقاً بگیم که اسپکولاتیو ریالیسم چیه، از کجا داره نگاه میکنه، توی این نوانساست که در واقع اسپکولاتیو ریالیسم در میاد. Now, I've put here a slide of Edmund Husserl and Martin Heidegger. آخه هوسرل هایدگر فان فکت شاگرد هوسرل بوده دیگه. اینا اینجا دارن چیل میکنن. The dudes. Renegade students. This is presumably from sometime in the early 1920s. It's the best. اوایل 1920 دارن چیل میکنن و دیگه صحبت میکنن. I wonder what they are talking about. Photo of the two together I could find. You can't see Husserl's face. Oh, thank you. این گنده هوسرل دیگه طبیعتا. کلا داره هوسرله. اونم هایدگر طبیعتا دیگه. Think of Husserl and Heidegger as the two founding figures of what we call continental philosophy today. به عنوان این دو تا فیگر میشه گفتش که مثلا چیزن پدرهای فلسفه قاره‌ای. You could put it back further and include Hegel if you want. البته مثلا هوسرل پدر پیداشناسی هم هست. But in terms of contemporary continental philosophy, Husserl and Heidegger are two of the major canonical figures. One thing they both have in common is that they both didn't think very highly of the question of the external world. Does the external world exist outside the mind?
Both of them tended to dismiss it as what they call a pseudo problem. خیلی اینا چیز نبودن دیگه، فن در واقع نگاه رئالیستی که میگه یک جهانی بیرون از ذهن وجود داره نبودن طبیعتا. این برای همین هم هست که مثلا هارمن به هوسرل میگه the first object oriented idealist. این در واقع مثلا استقلال ابژه رو به رسمیت میشناسه ولی همچنان ابژه در ارتباط با سوژه در واقع تعریف میشه، یعنی استقلالی از خودش نداره ولی خب یه ابژه مثلا چیز صحبت نمیکنه، مثلا امپریسیستای قبل خودش نمیگه که ابژه وجود نداره، it's just a bundle of qualities, right؟ یک کیسه‌ای که توش ویژگی ریخته، این شکلی نیست. For Husserl, Kantor's life always amounts to what he calls intending some objects. بحث intending یا التفاتی بودن ابژه رو داره مطرح میکنه. If I wish for something. If I judge, I'm judging something. If I speak, I'm speaking about something, some object, even if it's non-existent. I can hallucinate a centaur, but there's still a centaur there as the object of my... میگه همیشه این intention، التفات، جهتش به سمت یک شی. اگه من دارم درباره یک چیزی آرزو میکنم یا یک چیز دارم آرزو میکنم، این التفاتی بودن وجود داره. So, as far as Husserl is concerned, consciousness is pointed at objects, whether we like it or not. میگه آگاهی در واقع همواره به سمت یک شی، intentionality، intentional object دیگه، چیزه در واقع جزء کلمه‌ای که جارگن هوسرل. There's no point in wondering how we leap from outside of our mind into a world of objects. Heidegger's criticism of the realist question is similar. Heidegger thinks that humans are always already thrown into the world and we are counting on and relying on practical devices. بحث هایدگر که حالا شاگرد هوسرل بوده میگه که نه، ما یه جور مثلا we rely on the world. In a sense it means ما خیلی نادیده در واقع میگیریم اشیا و جهان پیرامونیمون، خیلی همواره جهت تفکرمون یا حالا التفاتمون به سمت اشیا و جهان نیستش. بابت همین در واقع به حالا احتمالاً جلوتر توضیح بده ویدرا میکنه، میره توی بک‌گراند، یه بک‌گراند فورگراندی داره برای هایدگر، یعنی همواره اشیا توی فورگراند نیستن، همواره توی بک‌گراندن، برخلاف صحبتی که هوسرل میکرده میگه نه، یعنی همواره توی فورگراندن، التفات ما، توجه ما همواره به سمتشونه. این میگه که نه، اینا توی بک‌گراندن، بر اساس حالا the moment of error، اون لحظه خطا، مثلا حالا شکسته شدن چکش، اینا میان توی فورگراند. That's the whole idea. We are not primarily looking at the world. I'm primarily right now using the chair, using the atmospheric oxygen in the room to stay alive by breathing, using the smooth function of my bodily organs to stay alive, and so forth. So for both of them, we're always already involved with things, with the world, and therefore there's no point in coming up with complex epistemological maneuvers to try to prove that we can get out of the mind into an outer world. And so for this reason, realism was never taken all that seriously in the continental tradition, with the exception of Nikolai Hartmann, the German philosopher who's a rough contemporary of Heidegger. میگه به خاطر این مشکله، حالا مشکله رو من دقیقا نفهمیدم چه مشکلیه. مشکله میگه به واسطه اینه که احتمالاً چون همیشه واقع گرایی تو بک‌گراندده و ما ازش داریم استفاده میکنیم، لزوماً آبجکت مورد بررسیمون نیست، آبجکت مورد التفاتمون نیست. خیلی این بحث رئالیسم توی کانتیننتال فلسفی جدی گرفته نمیشه، در واقع واقعیت بیرونی که در دسترس نیست، در دسترس انسان نیست. Experiencing a revival these days, but he was so marginalized compared to Husserl and Heidegger, who really set the tone. And so, if you had written a dissertation in a continental philosophy department 20 years ago when I was doing it, on the existence of the external world, people will be smirking and chuckling behind your back because it wasn't considered a serious problem. یه 25 سال پیش وقتی اگه مثلا تزی می‌نوشتی درباره استقلال جهان بیرونی می‌خندیدن، خیلی جدی گرفته نمی‌شد. This is the four of us in 2007. So that's how it started, man. این چیزه، این حلقه اولیه چیزه رئالیسم گمان زنه.
که 2007 اینا ورکشاپ داشتن. این گرام هارمن پیر شده بود. بعد از چپ به راست میشه یان همیلتون گرانت، گرام هارمن، میاسو و The Notorious Brazier. So within this context, speculative realism tried to argue for realism within a continental context. این برای اولین باریه در واقع که رئالیسم داره میاد توی فلسفه قاره‌ای. That's the whole point. برای همین جدیده و دارن سعی میکنن دیگه مثلا 20-25 سال پیش دیگه نخندن. Would have been not news at all in the analytic philosophy context where realism has always been a very رئالیسم همیشه توی فلسفه تحلیلی دیگه فلسفه تحلیلی وجود داشته، توی قاره‌ای وجود نداشته. اینا برای اولین بار دارن میاد. برای همین جدیده بود، خیلی جدیده. a robust presence. But in the continental tradition, this was fairly controversial. And I think it's had an effect. You hear more people now offering realist interpretations of philosophers such as Derrida and Heidegger. میگه با این در واقع نگاهی که آوردن توی فلسفه قاره‌ای، برای مثلا دریدا، هایدگر اینا رئالیستی میخونن برای اولین بار و خیلی کانتروورشال و چالش برانگیز و اینا بود اصلا حرکتشون. به نظرم خیلی جذابه. و این نگاهه توی زیبایی شناسی استتیک و هنر هم اومده و این داره در واقع اینجوری اوج میگیره. Wouldn't have been associated with the word realism at all. And I think a lot of that is people responding to what the speculative realists did. I want to say a couple of other things about this. در واقع میگه این خوانش‌های جدید رئالیستی درباره فلسفه پیشینمون چیزن یه جور ریسپاند به کاری که این 4 نفر کردن که مثلا خیلی کار جذابی بوده. حالا با وجود اینکه حالا همشون یه هم مشکل شخصی داشتن، همین که از نظر تئوری چیزن با هم دیگه یه جاهایی مثلا همپایی نداشتن، ولی خب در کل توی اون در واقع شروع کاری که کردن و به وجود آوردن SR مثلا خیلی کاری جذاب و مهمی بود. Slide before we get going. The first is that you see 4 white guys here. And this is an era when politically incorrect. یه 4 تا سفید پوست می‌بینی مرد استریت. Philosophy in particular, we're especially concerned with diversity and inclusion. So I sometimes am asked, why was it 4 white guys? آره میگن چرا 4 تا مرد سفید پوستن. ولی خب حالا نگاه میکنی بیچاره خیلی مثلا دایورسیتی و اینا رو دارن پروموت میکنن. البته I have a theory on that. تنها کسی میتونه درباره پریویلیج دادن به اشیای بیرونی در جهان صحبت کنه که اون پریویلیج رو داشته خودش. خب if you think in that way it all makes sense, right? اونی که پریویلیج داره میتونه درباره پریویلیج دادن به اشیا، نمیدونم به اکولوژی، به مثلا این هیومنا، به حیوونا اینا همه صحبت کنه، نه اونی که نداشتش. ها maybe. Well, the simplest answer to that is that it was 4 people who loosely knew each other. Brassier knew on the right, knew Ian Hamilton Grant. اینا مثلا یه جورایی همدیگه رو بودن میشناختن ولی خیلی نه جدی. کور ورکشاپ تا جایی که من خوندم تو کتاب چیز Speculative Realism and Introduction که هارمن نوشته، بیسش رو ری را میندازه، بعد به گراهام میگه، گراهام جوین میشه، بعد همیلتون و میاسو بعداً اضافه میشن. یعنی کورش و ری و هارمن بودن. And there am I, second from the left. I knew Quentin Meillassoux somewhat from having met him in Paris. یه جورایی میگه تو پاریس میاسو رو دیده بوده هارمن. So we brass. بعد یه کتاب معروف هم داره After Finitude رو ری خونده بوده، به هارمن میگه که بخونی آدم حسابیه، بعد میخونه کورکوپرش میریزه میگه آره ردیفه و بگیم بیاد اینا. T and I simply brought together, each of us brought together one acquaintance we knew with similar philosophical interests, and we combined for this event. The other thing is, you have to remember this was not a very prestigious group at the time. All 4 of us were quite marginalized in our profession. 13. میگه خیلی ما معروف نبودیم اون زمانی که اینو راه انداختیم. خودمون مثلا تو حاشیه بودیم به نسبت توی فلسفه، ولی میان کنار هم دیگه یه کار عظیمی انجام میدن. مثلا خیلی years ago. Not very visible. We were starting to publish. تو فکر کن دیگه تو مثلا رئالیسم داره میاره توی فلسفه قاره‌ای که اصلا فوش حساب میشه عملا. خیلی کارشو خراب. But did not have especially prestigious academic positions or claim that. راست میگه. بعد مثلا چه میدونم قاهره درس میداده هارمن. اون زمان فکر کنم ری توی چیز بوده.
دانشگاه آمریکایی بیروت بوده هم چیزی، یعنی جای عجیب غریبی هم نبودن، یعنی یه سری آدم یه جوری مثلا نوبادی بودن که اومدن کنار هم دیگه و اثار رو انداختن. And so it was a meeting of the marginalized. And so if anyone else had wanted to join us at the time, of any background, we would have been more than delighted. So that's my answer to that question. میگه ما خیلی چیز بودیم. میگه ما یه سری آدم نوبادی بودیم اومدیم کنار هم دیگه، هر کی میومد ما اوکی بودیم. یعنی حالا لزومی نداره بگی حالا 4 تا وایت بودن و اینا. Now there's another question which has to do with the basis of this philosophical movement. Usually when you see a group of philosophers come together, there's some shared tradition or some shared inspiring figure who they're all working on it. So you see Heideggerians inspired by Heidegger, Deleuzians inspired by Deleuze. میگه معمولا 4 نفر که میان کنار هم دیگه یه فیگوری هست که مثلا اینا مشترکن باشه، مثلا همشون فازشو دارن حالا با وجود اینکه نگاهاشون متفاوته. And so forth. کام لافکرافته، چون نگاه فلسفیشون متفاوته. فکر کنم لافکرافت، ببین من ویدیو ندیدم ولی خیلی اولین باره، ولی فکر کنم لافکرافته، چون ورکشاپ 2 روزه از ورکشاپ روز اول اینا هر کدوم نگاهاشون رو میگن، روز دوم یه جور مثلا بزرگداشت لافکرافته. What was interesting about this group is that we don't really have any shared philosophical heroes. همین دیگه، میگه مثلا قهرمان فیلسوف قهرمان مشترکی نداشتیم ما هیچ کدوممون. نه طبیعتاً، چون نگاهش خیلی متفاوته. There's no philosopher that all 4 of us were passionate about. In fact, in many cases, the other members strongly dislike the favorite philosopher of each of the 4 of us. میگه که مثلا فیلسوف خفنی معرفی می‌کرده، میگفته این من خیلی تحت تاثیر اونا، مگه حال مثلا خوشش. The only shared influence among the 4 of us was the horror writer H.P. Lovecraft. Yeah, that's what I'm saying. لافکرافت فیگور مشترکشون. لافکرافت هم یه ناولیست آمریکایی بوده که به ژانر مثلا وحشت معروف بوده. اسم ژانرش هم چیزه، کازمیک هارر، وحشت کیهانی. توی پرانتز من یه پروژه انجام دادم، پژوهشی ژرف ستوگ و غریب در باب وحشت باستانی تمدن آینده که توی او برگزار شد، تحت تاثیر لافکرافت بود و اصلا اس آر و اینا، و توی نشسته صحبت کردیم. حالا من یه اپیزود درباره اون ضبط خواهم کرد قطعاً، چون خیلی جذاب بود به نظر. نشستش هم میتونین ببینید توی کانال هست. میتونین در واقع گوش بدین چون وایسه فقط. Lovecraft. I've written a book about Lovecraft called Weird Realism. Weird Realism. آره، این کتاب Weird Realism رو هارمن درباره لافکرافت نوشته. ایمان فروزشنیا که توی پروژه پژوهشی ستوگ باش کار کردم داره ترجمه میکنه، ان شاءالله در بیاد، ولی 4 تاشون مثلا غلام لافکرافت بودن. And now Lovecraft has experienced a pop culture resurgence. There's a popular television series. داره مثلا اینکه اونم چقدر با رئالیسم توی کانتیننتال فلسفی نگاه چیز هم داره، در واقع اپریشییت کردن لافکرافت هم داره دوره اوج میگیره توی مثلا پاپ کالچر. Role playing game. People are reading Lovecraft in greater numbers. خیلی از زمان خفنی بود لافکرافت. Usually this happens to people in their teenage years. In my case, I didn't read Lovecraft till my late 30s, so I was a very. میگه مثلا من 30 سالم بود لافکرافت شروع کردم خوندم، ولی معمولا مثلا تینیجر میخونم. چجوری تو تینیجر؟ I don't know man. قولای عجیب غریب ژانر وحشت تینیج. I don't know, maybe. To the party, it'd be like reading Lord of the Rings for the first time in your late 30s. It's usually something that teenage. آخه اینقدر عمیقه کاراش، نمیدونم مثلا تو بچه چرا باید بخونی؟ نمیفهمی. می‌بینی؟ Just get excited about first. So, let me go now briefly through each of these members and summarize what each of the spans of speculative realism. یه توضیح میخواد درباره هر کدوم از نگاه‌ها بده. Because each of the 4 philosophies are very different, even though we were all Lovecraft fans and we were all continental philosophers working in a largely anti-realist tradition, trying to make a vigorous case for realist philosophy. Ian Hamilton Grant. Grant. Looking good there in Bristol, the University of West of England. One of the nicest people I know. خیلی میاد کیوت و مهربان باشه خداییش. Ian is inspired largely by the philosophies of Deleuze and F.W.J. Schelling. خیلی تحت تاثیر دولوز و شیلینگه.
یه کتابی داره من تازه دارم میخونم گرانتو، در واقع دارم همین چیزه Speculative Realism and Introduction هارمن رو میخونم که درباره هر کدومشون توضیح میده. گرانت خیلی درباره نیچر حرف میزنه و خب ربطش احتمالاً به شیلینگ اینجا میاد. The German idealist times. And you could safely say that Ian is focused on nature as a process. Yeah. Nature is a continuous process of becoming that generates individual objects only through what he calls retardations. میگه که ایان معتقده طبیعت it's a process of becoming، یک پروسه شدنه که اینجا مثلا تاثیرات دوروزگاتری میبینیم و اینکه میگه objects به واسطه retardation یه جور مثلا عقب افتادن یه هم چیزی یه لگی through what he calls retardations. There's this primal continuous force that for some reason gets obstructed here and there and gives rise to cats and bicycles and buildings and میگه تو این پروسه لگ به وجود میاد و چیز آبجکت ها به وجود، یعنی لگ و یه جور مثلا لک افتادن لکنت توی این پروسه و به واسطه اون لکنته آبجکت ها به وجود میاد. trees and what we normally think of as the major autonomous entities that populate our world. Ray Gracier, who has now in the American University of Beirut. He was at the time at Middlesex University in London. توی میدلسکس یونیورسیتی لندن بوده، الان تو بیروته. میدونستم بیروته، فکر کردم اون موقع بیروت بوده. نه این الان بیروت درس می‌داره. Before they closed their philosophy program. خیلی جالبه که خاورمیانه مثلا 10 سال قاهره بوده هارمن. و مثلا این داره تو بیروت درس می‌بینی، یعنی میدل ایست و مثلا چه می‌دونم رضا نگارستانی داره در میاد مثلا از توی فیلسوفای مهمه. حالا اس آر نیست لزوما ولی تاثیرگذار الان. یعنی خاورمیانه یه اتفاقی توش میفته به نظرم. و خاورمیانه ربطش با چیز فلسفه معاصر خیلی جذاب به نظر اینم. 2010 یعنی دیگه مثلا یوروسنتریک میتونه نباشه. یعنی در واقع نگاه یوروسنتریک نیست. وایسای دیگه ای دارن به وجود میاد. Ray Gracier is arguably the most pessimistic philosopher in the Western tradition since خیلی چیز دیگه پسیمیستیک و ایدئالگرا برخلافش چی میشه پسیمیستیک؟ آره ناامیدانه طوره. نهیلیست یه کتاب معروفش نهیل آنباوند و بسیار چیزه بسیار پسیمیستیکه. Schopenhauer and Edward von Harman. تحت تاثیر شوپنهاور بوده. Gracier thinks he stresses not only that the universe will become extinct someday. خیلی میگه که نه تنها جهان یه روزی نابود میشه. He says that since the universe will become extinct someday, you're already dead. You may think you're alive. ایدهش اینه که میگه چون داره در واقع نابود میشه همه چیز یه روز ما already مردیم. I mean, kind of true. But you're already dead. You're already dead. That's this like slogan, right? شعار گراسیر. We're already dead. ما پیش مردیم. Nihilism. Nihil Unbound is the title of his book. Yeah. And he thinks that science and science-based philosophy are speculative tools that enhance our incentives to be nihilists. به نظرش علم و فلسفه این خیلی تحت تاثیر چیزه، خیلی ادوکیت طرفدار در واقع نچرال ساینس و میگه که به نظرش مثلا راه نجات ما علمه بود. این تنها راه دسترسی اون در واقع دیتایی که به واسطه نچرال ساینس میگیریم از جهان بیرونی، اون تنها دیتایی که میتونیم ریلای کنیم روش. بهش اعتماد کنیم. Gap between any scientific theory and reality, an irremediable gap. And therefore, what science is really doing is it's not trying to teach us positive truths about the world, because each of those scientific theories lasts only for a little while before it's shown to be inadequate. Scientific theories are there to show us the ultimate nullity of each of our theories about the cosmos. میگه که علم در واقع وظیفه‌ش اینه که ما پوچی اطلاعاتمون رو یه جوری بگیم. آره؟ The ultimate nullity of each of our theories about the cosmos. آره دیگه میگه علم اینجا به ما قرار نیست پاسخ دقیق بده
چون که هر تئوری که میاد بعدش یه تئوری میاد اون رو رد میکنه. خب مثلا چرا هم تئوری ریسمان اومده الان و داره سعی میکنه مثلا نگاهی که اینشتین داشته، نگاه نسبیت رو رد کنه، چون من ازش یه جای کار نمیکنه. بابت همین هم هست که هم یه تئوری نسبیت داریم، یه تئوری کوانتوم مکانیکس، چون تئوری نسبیت فقط برای اجسام بزرگ داره کار میکنه، یعنی کوانتوم مکانیکس برای اجسام ریز، مثل اتم‌ها و اینا. بعد داره میگه که این داده ها و اطلاعات علمی قرار نیست به ما یک دیتای 100% بده درباره جهان، بلکه به ما اینو نشون میده که چقدر دیتا هامون به درد نخوره برای فهمیدن جهان. و بابت همین آقا این نگاهش هستش خیلی پسیمیستیک و ناامیدانه و ایناست. And it's a progressive process. We're becoming less and less attached to this world as we become acquainted with the nothingness of it. هر چقدر پیش میره ما بیشتر در واقع غریبه میشیم به نوعی نسبت به جهان که هی میفهمیم نمیفهمیمش. یعنی چی میگم؟ به این نفهمیدنمون بیشتر آگاه میشیم، هی بیشتر داریم ایلین میشیم، غریبه میشیم، اتچمنتمون نسبت به جهان بیرونی از دست میدیم. Quentin Meillassoux, cute. who was then a tutor at the École Normale Supérieure, since then has been called to a professorship at the Sorbonne. الان سوربن درس میده. Intuitive realism made him a lot more visible. I've written an entire book on Meillassoux, whose philosophy fascinates me. Meillassoux is a realist. نخوندم، یه کتاب درباره میلاسو نوشتم. کدوم بوده؟ In the sense that he starts with a conflict, or what he calls an aporia, between two different truths. On the one hand, میگه با یه مشکلی، با یه دوگانه‌ای در واقع شروع میکنه، دو مدل از حقیقت. he says that it's true that anything we say about the world is simply us saying it. Anything we say about the world is correlated with us. He calls this correlation. بحث کورلیشن از هم مطرح میکنه که حالا ترجمهش مثلا بهترین ترجمه که من ترجمه میدم مرابطه است. میگه هرچی میگیم یک مرابطه‌ای نسبت به جهانه، یعنی برداشت ما در ارتباط با جهانه. میدونی چی میگم؟ یعنی انگار ما داریم از توی فیلتر این کالبدمون جهان بیرونی میبینیم. هیچ کسی نتونسته این کالبد بیاد بیرون ببینه واقعا جهان بیرونی چه شکلیه. خب بابت همین همیشه این correlation with us، هر برداشتی که بیرون میکنیم و در واقع 100% جهان بیرونی است. It's this idea that if I say something about the world, it's my saying the thing about the world. میگه من یه چیزی درباره جهان بیرونی بگم، اون برداشت من از جهان بیرونیه، لزوما جهان بیرونی نیست. It's not me standing in a vacuum initially stating true propositions about the world. آره میگه مثلا من که تو خلا وای نستادم درباره جهان بیرونی عین به عین صحبت کنم. یعنی من از درون یه کالبدی دارم حرف میزنم، یه سری حواس من دارم، ممکنه اینا در واقع نویز ایجاد کنه به نوعی دیگه، یه جور اعوجاج به وجود بیاره نسبت به جهان بیرونی، برداشت من رو تحت تاثیر قرار بده. I'm trapped in a correlate between myself and the world. So a statement about the من world. توی یه تله در واقع گیر کردم، تله این correlation مرابطه‌ام نسبت به جهان بیرونی. Is a statement about the world as given to me. I mention this because sometimes people view Meillassoux straightforwardly as a critic of correlations. He actually is quite an admirer of correlations. میگه بعضی فکر میکنن که داره نقد میکنه اینو، البته در واقع نقد داره نمیکنه، در واقع داره ادمایرش میکنه، خیلی مثلا ردیفه باشه. He thinks the correlationists have a good argument. میگه به نظرش correlationism آرگومنت جذابیه. امیدوارم این اپیزود دوست داشتید. بیشتر درباره او من حالا یه مختصری درباره نگاه متفاوت SR صحبت کردم اینجا و اینکه اپیزودهای بعدی خواهد بود با تکیه و در واقع تمرکز بر Object Oriented Ontology. اگر دوست داشتید ویدیو رو میتونید کامنت بذارید، لایک کنید که من بفهمم که دوست داشتید و بگید، چون این ایده رو تازه به ذهنم رسیده و نمیدونم if it works for you. So yeah, میبینمتون در ویدیوهای بعدی.